تیم میزبان قرار داده. علی علیزاده به یاد روزهایی که با استقلال بازی میکرد، حالا یکی از اون پرتاب‌های بلند دست خودش رو که مورد استقبال استقلالی هم قرار نمیگیره میخواد انجام بده. او مبدع قصه ای شد که بعدها خیلی از او تقلید کردن. مستقیم به روی دروازه، یه فرصت و توی دروازه محمد نصرتی روی توپ اثر گذاشت، اما پرتاب بلند دست علی علیزاده که ظاهرن خیلی هم خودش رو خوشحال نشون نمیده، حساب کار رو 1-0 میکنه برای تراکتور سازی در خانه استقلال. به نظر میرسه که دود از کنده بلند میشه، از این پرتاب ها خیلی انجام میدن، اما هنوز هم پرتاب های علیزاده چیز دیگری است. بله، اثری که محمد نصرتی روی توپ گذاشت، دیگر بازیکن تراکتور سازی خارج کرد. نصرتی از پشت مدافعین اومد، توپ رو درون دروازه جای داد، حساب کار رو 1-0 کرد، در حالی که معترض هستن بعضی از بازیکنان استقلال. شکوری، موبایلی به روی دروازه، فرصت به استقلال و توی دروازه. سید صالحی، یک لحظه غفلت، یک حرکت خوب و همکاری، ارسال تماشایی موبایلی و ضربه سید صالحی برای هواداران آبی پوش استقلال در ورزشگاه آزادی همه چیز رو به تساوی میکشونه. استقلال 1، تراکتور سازی تبریز 1. ورزشگاه آزادی بخش آبی پوشش کاملا به وجد اومده. یک بار دیگه ببینیم این پاس رو عقب خوبی که دادند. ایمان مبعلی، دید عالی او، ارسال تماشاییش و که نیمی از کار رو انجام داد برای سید صالحی و ضربه سر دقیق او باعث میشه که تراکتور سازی 20مین گل فصلش رو بخوره. استقلال 1، تراکتور سازی 1. این کار میشه پشت محوطه جریمه و در موقعیتی مناسب. محمدی دیواره دفاعشون رو تنظیم میکنه که جایگیری مناسب داشته باشند. هادی شکوری، مهدی امیرآبادی، کیانوش رحمتی این دیواره دفاعی سه نفر رو تشکیل دادن. آندو تیموریان و کرار جاسم پشت این توپ هستند. لحظه حساسی است. در 85مین دقیقه مسابقه، کرار جاسم و توی دروازه بدون دورخیز، ناگهانی و یه گل تماشایی برای تراکتور سازی در ورزشگاه آزادی. تراکتور سازی 2، استقلال 1. کرار جاسم، هفتمین گل فصل او برای تراکتور سازی، یک گل به یاد ماندنی برای هواداران پرشمار این تیم خواهد بود. یک بار دیگه ببینیم بدون دورخیز در جا و محمدی جاموند روی این صحنه. از زوایای مختلف ببینید ضربه دیدنی که به منتهی علیه سمت راست و کنج دروازه استقلال